هر چقدر سعی کنیم خرافاتی نباشیم و به مسائل منطقی نگاه کنیم، بعضی وقتا یه اتفاقایی میفته که باعث میشن باور کنیم بین ما موجوداتی زندگی میکنن که از هر کابوسی که تا الان دیدید وحشتناکترن. امروز یکی از این اتفاقا رو براتون تعریف میکنم. بلویچ هانتینگ. احتمالاً این اسم براتون آشناست چون تا الان کلی فیلم ازش ساخته شده. همشون تو ژانر وحشتن، خیلی هم ترسناکن. ولی اتفاق واقعی که این فیلم ازش الهام گرفته شدن به مراتب از همشون ترسناکتره. همه چیز از سال 1804 شروع شد. یه مرد به اسم جان بل به همراه همسرش لوسی و 6 تا بچه‌شون بارو بندیلشون رو جمع می‌کنن، از کارولینای شمالی میرن رد ریور تنسی، یه زمین بزرگ می‌خرن، وسطش هم یه خونه برای خودشون می‌سازن. اون موقع رد ریور یه جای خیلی دور افتاده و محروم بود که کلاً 12-13 تا خانواده بیشتر توش زندگی نمی‌کردن. حالا از اونجایی که جان یه مرد خیلی سخت کوش و کاری بود، شروع می‌کنه به شبانه روز کار کردن، همه زمیناشون رو تبدیل به زمین کشاورزی میکنه، خیلی هم زود ثروتمند میشه. بعدم از ثروتش برای آباد کردن شهرشون استفاده میکنه. برای رودخونه پل میسازه، قایق میسازه، به کلیسا کمک میکنه. همینا هم باعث میشه توی شهر یه جایگاه خیلی بالا پیدا کنه. برای یه مدت طولانی همه چی خیلی عالی داشت پیش میرفت. هی به زمیناش اضافه میکرد، 3 تا بچه دیگه به دنیا آوردن، کارشو گسترش میداد، همه چی بر وفق مراد بود. تا اینکه یه روز یکی از همسایه‌هاشون به اسم فردریک باتس یه اتفاقی تو کشاورزی براش میفته، زمینگیر میشه. این اتفاق برای خانوادهش خیلی سنگین بود چون فردریک کسی بود که با کشاورزی کردن خرج خانوادهش رو میداد. حالا که دیگه نمیتونست کار کنه، مجبور شدن زمیناشونو بفروشن که خرج خورد و خوراکشون رو در بیارن. اینجا جامبل که میبینه خانواده باتس تو مضیقه مالی هن، از این شرایط سوء استفاده میکنه، زمیناشون رو به قیمت خیلی پایین تر از ارزش واقعیشون ازشون میخره. همسر فردریک، کیت، از این معامله خیلی عصبانی میشه، شروع میکنه به داد و بیداد کردن سر جان. بهش میگه تو از ما سوء استفاده کردی، ولی جان بهش اهمیتی نمیده. کیت هم همونجا جلوی روش قسم میخوره، میگه یه روزی تقاص کاری که با ما کردی و حتما پس میدی. به جز این جان یه ضربه دیگه هم به خانواده باتس میزنه. چیکار میکنه؟ فردریک برادر داشته به اسم بنجامین. بنجامین یه دختر کوچیک رو به عنوان برده به جان میفروشه. متاسفانه اون موقع بردهداری قانونی بود. ولی جان همون موقع دختره رو نمیبره. میگه این هنوز خیلی بچه است، پیش مادرش بمونه، یکم که بزرگتر شد به سن کار کردن رسید میام میبرمش. چند وقت میگذره دختر بزرگ میشه، جان میره بگیرتش. بنجامین بهش میگه من پول یه بچه رو ازت گرفتم، الان که بزرگ شده به سن کار کردن رسیده ارزشش خیلی بیشتره. علاوه بر این من پول خورد خوراکش رو تو این مدت دادم، باید یه پول اضافه بهم بدی. جان میگه نه، همچین چیزی نیست، هیچ پولی بهت نمیدم، دختره رو میبره. بنجامین میره ازش شکایت میکنه، ولی چون جان خیلی مورد احترام همه بود و خانواده باتس هم فقیر بودن، شکایتش به جایی نمیرسه. البته به جز وضع مالی بد خانوادهشون، یه دلیل دیگه هم بود که مردم به خانواده باتس زیاد احترام نمیذاشتن. اونم این که معتقد بودن کیت جادوگره. میگفتن اینکه 3 تا بچه‌شون مرده، این بلام سر فردریک اومده، به خاطر جادوگری زن است، خدا داره مجازاتشون میکنه. این خانواده رو بذارید کنار، آخر ویدیو بهشون میپردازیم. میرسیم به سال 1817، سالی که همه چیز برای خانواده بل عوض میشه. یه روز گرم تابستونی جان مثل همیشه داشت تو زمین ذرتش قدم میزد که یهو میبینه یه سگ سیاه وسط زمینش نشسته، زل زده بهش. اولش فکر میکنه یه سگ عادیه، ولی یکم که بیشتر دقت میکنه میبینه جثه‌اش خیلی بزرگتر از سگه. صورتش هم یه حالت دیفورم داره، بیشتر شبیه یه خرگوش ترسناک تا سگ. از نگاه مستقیم سگه یه لرزه به بدنش میفته، ناخودآگاه تفنگش رو در میاره، بهش شلیک میکنه. سگه خیلی زود فرار میکنه، تو یه چشم به هم زدن غیب میشه. جان یکم میره جلوتر، میرسه به اونجایی که سگ نشسته بود. زمین رو نگاه میکنه، متوجه یه چیز عجیب میشه. انتظار داشت جایی که حیوان به اون بزرگی نشسته بوده شاخه های ذرت خم شده باشه، ولی هیچ کدومشون تکون نخورده بودن. به جز این هیچ رد پایی هم اونجا نبود، انگار هیچ اتفاقی نیفتاده.
از همون شب اتفاقای عجیب شروع میشه. اولین چیزی هم که تجربه کردن این بود که یکی مدام به پنجره و درهای خونهشون ضربه میزد. وقتی میرفتن بیرون چک کنن ببینن کیه، هیچ کس اونجا نبود. دوباره به محض اینکه پاشونو میذاشتن تو خونه ضربه ها شروع میشد. لوسی و بچه ها وحشت کرده بودن. به جان میگفتن باید بریم کلیسا، یکی رو بیاریم تو خونه دعا بخونه، ولی جان قبول نمیکرد. چرا؟ به دو دلیل. اول اینکه جان معتقد بود این کارا کار یکی از همسایه‌هاشونه، میخواد اینا رو بترسونه، پس نیازی به کشیش و اینجور چیزا نیست. دومی که اون زمان همه مردم مسیحیای خیلی افراطی بودن، اگر این خبر پخش میشد برای خانواده‌شون حرف در می آوردن که ببین اینا چه گناهی کردن که خدا داره مجازاتشون میکنه. به کسی چیزی نمیگن، تصمیم میگیرن چند روز صبر کنن، شاید این مشکل خود به خود حل شد. اما بچه‌ها نه تنها حل نشد، صداها از بیرون خونه اومد توی خونه. مدام صدای ناخون کشیدن و شیشه ها رو میشنیدن، صدای خنده و پچ پچ میشنیدن، همش درا خود به خود باز و بسته میشد. یه وضع وحشتناکی بود. اگه دونه دونه بخوام اتفاقایی که برشون افتاده رو تعریف کنم، بدون شوخی این ویدیو بالای یه ساعت میشد، ولی خب تو این وضع نت یه ساعت خیلی زیاده، برای همین 3-4 تاشون رو بیشتر تعریف نمیکنم، ولی همین 3-4 تا باور کنید کافیه. یه شب 4 تا پسر خانواده که همشون توی اتاق میخوابیدن با صدای جویده شدن چوب از خواب بیدار میشن. 2 تا پسر بزرگه از تختشون میان پایین، فکر میکنن یه موش داره پایه های تختشون رو میجوه. اما به محض اینکه پاشون رو میذارن زمین صدا قطع میشه. دوباره میرن بخوابن، دوباره با همین صدا این بار بلندتر بیدار میشن. انگار هر چیزی که بود با جویدن چوب میخواست تختشون رو بشکونه. بازم وقتی پاشون به زمین میخوره صدا قطع میشه. کل اتاقو میگردن ولی چیزی پیدا نمیکنن. برمیگردن رو تخت ولی این بار خوابشون نمیبره. چند دقیقه بعد از زیر تختشون صدای نفس نفس زدن و خفه شدن یکی رو میشنون. بچه‌ها یادتون باشه که هر 4 تاشون با هم دیگه بودن، یعنی امکان نداره توهم زده باشن. این بار دیگه وحشت میکنن، میدوئن بیرون، مامان باباشون رو صدا میکنن. همگی با هم کل خونه رو میگردن ولی هیچ کس رو پیدا نمیکنن. اتفاق بعدی چند روز بعد برای دختر 14 سالشون بتسی میفته. یه شب بتسی با صدای ناخون کشیدن رو دیوار اتاقش از خواب میپره. میاد بلند شه ولی میبینه نمیتونه. یکی موهاشو به فریم تختش گره زده بود. سعی میکنه گره رو باز کنه. همون لحظه یه موجود نامرئی شروع میکنه چک زدن به صورتش. هی پشت سر هم به صورتش چک میزده. پتوشو میاره بالا باهاش صورتشو بپوشونه، ولی یه چیزی پتوشو محکم میکشه پایین. با صدای جیغاش مامان باباش میان تو اتاقش، میبینن صورتش ورم کرده، قرمزم شده. تو شبای بعد این اتفاق دونه دونه برای هر 9 تا بچه میفته. به جز این بتسی یه چیز دیگرم تجربه میکنه که انقدر براش ترسناک و غیر قابل تحمل بود، باعث میشه دیگه از خونه پاشو نذاره بیرون. چی میشه؟ هر باری که از خونه میرفت بیرون، یه دختر رنگ پریده با یه لباس سفید و بلند رو میدید که از شاخه یه درخت آویزون شده، با گردن کج و یه لبخند ثابت داره تاب میخوره. هر کی دیگه هم جاش بود واقعا دیگه نمیرفت بیرون. حالا اگه فکر میکنید اینا اتفاقای ترسناکیه، اتفاقی که برای استر دختر بزرگ خانواده افتاد و گوش بدید. یه روز صبح استر که شوهرم داشت میره خونه مامان باباش یکم بهشون کمک کنه. یه سبد برمیداره، از خونه میره بیرون، میره به سمت لونه مرغا، تخم مرغا رو جمع کنه. همینطوری که داشت راه میرفت حس میکنه یکی پشت سرشه. برمیگرده نگاه میکنه، میبینه یه زن سر تا پا سیاه پوش داره به سمت خونه مامان باباش حرکت میکنه. یه لحظه از اینکه چطوری این از کنارش رد شده که این ندیدتش تعجب میکنه، ولی میگه خب احتمالاً حواسم نبوده، یکی از همسایه هاست داره میره بهشون سر بزنه. روشو میکنه اونور به راهش ادامه میده. میره تخم مرغا رو جمع میکنه، برمیگرده سمت خونه. از دور میبینه همون زنه هنوز داره آروم آروم به خونهشون نزدیکتر میشه. استر قدماشو تندتر میکنه، شروع میکنه به صدا کردن زنه. میگه خانم شما کی هستی؟ اینجا چیکار میکنی؟ ولی زنه اصلا بهش توجه نمیکنه، انگار اصلا صداشو نمیشنید. اینجا یه ترس و سرمای عجیب بدنشو میگیره، دیگه به زنه نزدیک نمیشه. همونطوری که نگاهش به پشت سر زنه بود وای میسته. به محض اینکه استر وای میسته، زنم همونجا وای میسته. دستش آروم میاره بالا، کلاهشو برمیداره میندازه زمین، شروع میکنه دو دستی با انگشت موهاشو شونه کردن. استرم همینطوری تو حالت شوک داشت حرکاتشو نگاه میکرد. یکم جرأتشو جمع میکنه، آروم آروم بهش نزدیک میشه.
هر چقدر استر بهش نزدیکتر میشد، زن تندتر موهاشو شونه میکرد. اینجا استر وحشت میکنه، چون میفهمه در واقع زن موهاشو شونه نمیکرده، داشته دسته دسته میکنده میریخته زمین. دورش پر از مو بود. یه جیغ بلند میکشه، فرار میکنه، از در پشتی وارد خونه میشه، درو قفل میکنه. خواهرش رو صدا میکنه، میگه بیا ببین من دارم درست میبینم. دوتایی میرن پشت پنجره، زنه رو میبینن که همونجا وایستاده داره به کندن موهاش ادامه میده. به محض اینکه چشش میخوره به استر، تو همون حالت وای میسته. دخترها با وحشت از پنجره فاصله میگیرن. زنه چند ثانیه همونطوری زل میزنه بهشون، یهو روشو میکنه اون بر از کنار خونه رد میشه میره. استر و خواهرش میدونن سمت پنجره دیگه که ببینن کجا داره میره. میبینن خیلی راحت از فنسای خونهشون رفت بالا به سمت زمین کناریشون. دنبالش هم سه تا بچه که تا اون لحظه نبودن دارن میرن. جلوی چشم این دوتا، زنه و سه تا بچه ها، هر کدومشون خیلی سریع از یه درخت میرن بالا، بر میگردن سمت خونه که این دوتا قشنگ بتونن ببیننشون، شروع میکنن به تاب خوردن رو شاخه های درخت. واقعا بعد از دیدن این صحنه هیچ کس اون آدم سابق نمیشه. از اینجا به بعد دیگه طاقتشون تموم میشه. تصمیم میگیرن برن از آدمای دیگه کمک بخوان. خیلی زود خبر این اتفاقا تو شهر پخش میشه. مردم شهر دسته دسته میرن خونهشون یه شب میمونن. که اولا ببینن این خانواده دارن راست میگن یا نه. دوما اگر دارن راست میگن، شاید با حضور چند تا آدم جدید تو خونه، هر چیزی که داره اذیتشون میکنه یه شب دست از سرشون برداره. اما بچه‌ها نه تنها دست از سرشون بر نداشت، همشون شاهد این اتفاقا بودن. یعنی قضیه بلویچ به هیچ عنوان نمیتونه دروغ باشه. کم کم خبر این اتفاقا انقدر بزرگ شد، اندرو جکسون یکی از رئیس جمهورهای آمریکا، که البته اون موقع جنرال ارتش بود، بعدن رئیس جمهور شد، قضیه رو میشنوه، تصمیم میگیره با چند تا از سربازاش چند شب خونه اینا بمونه. میگن وقتی کالسکشون به جلوی ملک جانبل رسیده، اسباشون یهو از حرکت وایستادن، یه قدم هم جلو نرفتن، تا اینکه یه صدای پیرزن اما خیلی بمتر در گوش اندرو گفته اشکالی نداره جنرال، میتونید بیاید تو، امشب میبینمتون. اون شب هرچی که خونه رو تسخیر کرده بوده انقدر اذیتشون کرد، نصف شب فرار کردن رفتن. بعدن اندرو گفته ترجیح میدم با کل ارتش انگلیس بجنگم، ولی یه شب دیگه تو اون خونه نمونم. یه چیزی رو اینجا بهتون بگم، روح، جادوگر یا حالا هرچی که بوده همه اعضای خانواده رو اذیت میکرد، ولی به سلامتیشون آسیب نمیزد. اما قضیه برای جان فرق میکرد. از همون اول قصدش این بود که کم کم جانو بکشه. اولش تمرکزش رو ازش گرفت. یعنی چی؟ یعنی مثلا وقتی داشت با یکی حرف میزد، یهو به افق خیره میشد، صورتش شروع میکرد به لرزیدن، بعد از چند دقیقه از اون حالت میومد بیرون. رفته رفته این تایم خلصش هی بیشتر شد، تا اینکه به یه جایی رسید که مثلا 7-8 ساعت میشست یه جا بی حرکت به یه نقطه خیره میشد. میرسیم به 19 دسامبر سال 1820. جان داشت با یکی از پسراش تو مزرعهشون قدم میزد. یهو تشنج میکنه، میفته زمین. بعد از چند دقیقه حالش خوب میشه. برمیگرده به پسرش میگه مراقب خانوادمون باش. دیگه نمیذاره من زنده بمونم. فرداش جسد جانو رو تختش پیدا میکنن. جالبه بدونید جان بل اولین کسیه که تو کل تاریخ آمریکا مرگش تو گواهی فوت قانونیش ثبت شده مرگ به دلیل مسائل فراطبیعی. خب حالا برای اینکه چرا این بلاها سر این خانواده اومده، سه تا تئوری هست. تئوری اولو مردم همون شهر بهش باور داشتن. میگفتن کیت باتس چون از جان کینه به دل داشته و جادوگر بوده، جادوشون کرده این اتفاق افتاده. ولی خود کیت همیشه این ادعاها رو رد میکرد. منم باورش میکنم، چون تو اون زمان به هر زن غیر ثروتمندی که میرفت سر کار و سعی میکرد از پس خودش بر بیاد، انگ جادوگری میزدن. کیت هم چون شوهرش مریض بود و نانآور خانواده شده بود، رفتاراش برای بقیه افراد جامعه عجیب بود. به نظر من کیت هم یکی از هزاران زن بدبختی بوده که تو تاریخ به جرم نکرده جادوگری اذیتش کردن. تئوری دوم، سالها بعد وقتی نوه های جانبل گفتن هنوزم براشون اتفاقای فراطبیعی میفته مطرح شد. زمین جان، اون زمینی که توش خونه رو ساخته، قبلا یه قبرستون سرخ پوستا بوده. این تئوری میگه وقتی داشته خونه رو میساخته، آرامش کسایی که اونجا دفن شده بودن رو به هم زده، باعث شده همه خونوادش، هر کسی که از نسل اون بیاد، نفرین بشه. اما تئوری آخر به نظر من از همه منطقی تره.
البته منطقی که نمیشه گفت هیچ چیز فراطبیعی منطقی نیست، ولی خب از همه بیشتر میتونم بپذیرمش. تو زمینی که جامبل خرید یه قار بوده، الانم هست. میگن اون قاره تسخیر شده است، بهش میگن قاره بلویچ و الان یه جاذبه توریستیه. همه میتونن بلیط تهیه کنن برن ازش بازدید کنن. فقط یه قانون داره، هیچی نباید ببری توش، هیچی هم نباید ازش خارج کنی، یعنی حتی موبایل و کیفت هم نمیتونی ببری تو. البته میتونی ببری ولی عواقبش با خودته. میگن یه پسره به عنوان یادگاری از تو غار یه سنگ با خودش برداشته برده. در عرض 3 روز 3 تا اتفاق بد براش افتاده. کارشو از دست داده، خونهشو از دست داده و همسرش فوت شده. حالا به نظر شما کدوم یکی از این تئوریا درست تره؟ برای خود من این ویدیو کلن خیلی جالب بود. دوست دارم از این موضوع بیشتر کاور کنم. ولی خب انتخاب موضوع به نظر شما بیشتر بستگی داره. حتما تو کامنت ها به هم بگید که چی فکر میکنید. و اینکه اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید. تو ویدیو بعدی میبینمتون.